در روزهای اخیر برخی رسانه‌های داخلی از پایان کار دراگان اسکوچیچ در تیم ملی فوتبال ایران خبر دادند. امروز هیئت رئیسه فدراسیون فوتبال نیز برای تصمیم گیری در مورد تعیین تکلیف سرمربی تیم ملی ایران تشکیل جلسه داد. در همین ارتباط با همکارم علی امادی گفتگو می‌کنم که از لس آنجلس با ماست. علی، وضعیت سرمربی تیم ملی بالاخره به کجا رسید؟ آریان، بله، ساعتی پیش کمیته فنی فدراسیون فوتبال ایران صلاحیت فنی دراگان اسکوچیچ رو برای نشستن روی نیمکت تیم ملی در جام جهانی رد کرد. البته میدونی که پروژه گذر از دراگان اسکوچیچ از خیلی وقت پیش کلید خورد، پس از صعود از به دور پایانی رقابت جام جهانی سال گذشته زمان ریاست شهاب‌الدین عزیز خادم قصد برکناری اسکوچیچ رو داشتن. ایشون تو بحرین در گفتگوی زنده در تلویزیون گفتش که سرمربی عوض خواهد شد، ولی نتایج خوبی که اسکوچیچ با تیم ملی گرفت، البته حمایت بخش از رسانه‌ای که به دلالی مربی و بازیکن اینها معروف هستن و از قضا قدرت زیادی هم در فدراسیون وزارت ورزش دارن، این کار رو به تاخیر انداخت. اختلاف برخی از ستارگان تیم ملی با دراگان و درگیری لفظی لژیونرهای تیم ملی در اردوی لبنان و قطر و در فضای مجازی رو علاقمندان بیاد دارن که در نهایت با اینکه دو جلسه دعوت نکردن تنبیهی و عذرخواهی در شبکه‌های اجتماعی به پایان رسید. ماه گذشته جلسه بازیکنان تیم ملی با وزیر ورزش در اردوی قطر هم که به گپ و گفتگوی دوستانه و شنیدن درد دل بازیکنان با وزیر شدم، گواه دیگه بر این دعوا سر نخواستن اسکوچیچ بود. فدراسیون بی صاحب و بی رئیس هم که اینقدر تو این 4 ماه درگیر مشکلات داخلی خودش بود که وقت نداشت دعوای اعضای هیئت رئیسه با هم، مسائلی مثل لغو سفر به کانادا، پیدا کردن حریف تدارکاتی، جواب دادن به رسانه‌ها، وقتی برای رسیدن به موضوع سرمربی براشون نذاشت. به هر حال حضور بازیکنان با تجربه تیم ملی در دفتر ریاست جمهوری هفته پیش در 2-3 روز گذشته آتش برکناری اسکوچیچ رو شعله ورتر کرد، تا اینکه ایرنا دیروز خبرگزاری رسمی جمهوری اسلامی اعلام کرد که اتمام کار اسکوچیچ قطعیه. ساعت پیش هم کمیته فنی فدراسیون فوتبال اعلام کرد که دراگون اسکوچیچ صلاحیت فنی برای نشستن روی نیمکت تیم ملی رو نداره در جام جهانی، ولی میدونیم که همونطور که کمیته فنی فدراسیون در اومدن دراگون اسکوچیچ و نشستن او بر روی نیمکت تیم ملی کاری نبود، در رفتن او هم کاری نیست. طبق تصمیم نهاد ریاست جمهوری و وزارت ورزش، کمیته فنی فدراسیون فوتبال ایران مأمور شدن که اعلام کنن دراگون اسکوچیچ صلاحیت فنی نداره و حالا با صحبت از گزینه‌های جدید کالوس کروش مطرح شد، اونم رد شد، برانکو ایوانکوویچ که اونم رد شد، احتمالاً جواد نکونام و یحیی گل محمدی از گزینه‌های داخلی خواهند بود که ساعتی دیگه شاید اسمشون به میون بیاد. علی مادی از لس آنجلس با ما.